اگه میخوای بدن تو از این فقط تو 35 روز به این تغییر بدی، تا آخر این ویدیو با من باش. ساعت 7 بلند میشیم، دوش میگیریم، آماده میشیم برای وعده اول. صبحونمون رو آماده میکنیم، ترجیحاً تخم مرغ باشه چون انرژی بالایی داره برای روزی که در پیش داری. بعد از صبحونه مکمل پروتئین یا کراتین قبل تمرین تو میخوری. من ترجیحاً مکمل دستساز خودم میخورم. وسایلمون رو جمع میکنیم، آماده میشیم بریم بدویم. ما برای هوازی و فرایند چربی سوزی و عضله سازیمون حدود 45 دقیقه نیاز به دویدن داریم. پس ساعت رو تنظیم میکنی و اول یه چند دقیقه نرم راه میری و بعد شروع میکنی به دویدن. بعد از دویدن برمیگردیم خونه، دوباره دوش میگیریم و وعده قبل تمرین باشگاهمون رو میخوریم. بهترین وعده قبل تمرین همین چند تا وعده‌ای که واسهتون گذاشتم، حالا به اضافه سیب زمینی و تخم مرغ و کربوهیدرات و پروتئین بالا. وعده قبل تمرین رو میخوریم، آماده میشیم که بریم باشگاه. میریم باشگاه و حدود 45 دقیقه تا 1 ساعت از تایم روزمون رو برای باشگاه میذاریم. تمریناتمون رو انجام میدیم و میایم خونه برای وعده بعد تمرین. من برای وعده بعد تمرین مواد غذایی پرپروتئین رو بهت پیشنهاد میکنم. راستی اگه به مکمل کراتین هم حساسیت داشتی، مثل منی که معده‌م به کراتین و مکمل حساسیت داره، حتما تو کامنت ها برام بنویس تا اون پودر دستسازی که اول تمرین درست کردم واسه بفرستم.